گداریا رادیوی تزش مسکوی دکن سلاف و دمو بخیر گدارین دلال رادیوی تزوند کارن ببین تور اینترنت بوی ناف و نیشانی مالپرا ریا تزه نقطه کم ایرو شمیه 25 مجداریه گداریا تنگو باسین گرینگ دین به هفته بکن 20 مجداری دادگاه فدرال یا عراق راگیاند که رفرندوم سرخابون کردستان کد 25 ایلون دهات انجام دان نه دستوریه و پیوسته تویا انجام وی بین هلوشاندن دادگاه فدرالی یا عراق لیکولین سر 7 دوزان کرد و 4 جوان دوزان درباره نه دستربون رفرندوم 25 ایلون 2017 یا کردستان و نوچین ماده سر چلی داده ریوبری حریم کردستان 25 ایلون دا رفرندوم سرخابون کردستان پیکانی بو و رفرندوم دا سدی نوتسی دنگی اری در کت بو پشتی پیکانی نا رفرندوم سری دا ترکیه ایران عراق و گلک بلاتان برتک دابون سرکوزیر عراق هیدار عبادی پشتی انجام دان رفرندوم سرخابون کردستان پجتا دژی دستور بنگین یا عراقی سریل دادگاه فدرال یا عراقی دابو مها در بازبوی دادگاه فدرال را گیاند بو که او نکارن تا بریاره که درباره دستوربون یا نه دستوربون رفرندوم کردستانی دا بدن پشترا دادگاه فدرال یا عراقی امجه به یکی کرد که دستور بنگین مافی جدا بودی ندایه به کتاین عراقی او را گیاند بو ماده یکمین و ماده دنگین دستور بنگین پاراستان یکتی عراقی نشان دادن هروا ماده سدنهاشی برپرسیار پاراستان و یکتی دقیق سرملن ریبرین فدرالین هریمی حکمت هریم کردستانی جی راگیان دبو ابرزی جبریار دادگاه فدرال عراقی دگرن جوات وزیر حریم کردستان دبن سرکتی سرک وزیر حریم کردستان نیچیروان برزانی روز دوشنبه 20 مجداری بازاری حولیری جویا سرک وزیر نیچیروان برزانی پشت جوینا جوات وزیر حریم کردستان داخلی دا روزنامه‌وانان نیچیروان برزانی سربریار دادگاه فدرال یا عراق که 20 مجداری راگیاند کش پر سیاست خابون کردستان نه دستوری و یاسایی واگود بریار دادگاه فدرال یک عالیه و بین حریم کردستان بریار دانه اگر عراق و جوا کدام نتوی بخوازه عراق آرامی پیک به دوی دستور بنگین توایی به جیب کرن نو به تنی مادین برجواندین واندا به جی کرن اگر دستور عراق به تمامی بجیهات به چاخی پیوستی برفرندوم جی ندکر برای دادگاه فدرال یا عراق یک عالی هاتیه داینش بر قانونرین حریم کردستان دادگاه دا آمده نبونه پشتی بریار دادگاه بلند یا فدرالی اوفیس سرک وزیر عراق هیدار آبادی مرج خو بو دست پیکرنا دیالوگی پریم کردستانی را اشکره کرن بردر که سرک وزیر عراق داخیا کرن دادگاه نیرین درباره یاسایی بویون یانجی نه یاسایی بونا گشت پرسیا سرخوبون کردستانی یک عالی کرنه و اف هلوشاندیه اوی آنی زمان ابنهال بند حکمت حریم کردستانی نه کد جیر سیا دستوری دا دست دیالوگی بکن و دوی پابندی بریاران و یکتیا عراقی بن بو چار سرکرنا ناکوکین نابر هولیر و بغدای بردر که سرک وزیر عراق تکس کرد انجام دادن دیالوگی گریدای برزگرتنش دستوری رزگرتنش بریارین دادگاه فدرالی پنگامین هفبش سر مجرد پترول و اولی و سپاندن دستلات فدرالیه هجای گوتنیه سرک وزیر عراق هیدار آبادی گوتار خوی هفتانه دا که پیر سیشمی پیشکش کرد جاردم زمانی گفی دخواست سرکتی حریم کردستانی کرد که بزمانه که زلال با بندبون خواب بریار الوشاندن انجام رفرندومی دیار بکه حکمت حریم کردستان دخواست جواک نودلتی کرد کش برا کرنا وان دوربیچان کو بغدای سر حریم کردستان سپاندنه و بتایبت جی دمجارا دراوستاندن گشتن ازمانی یل هر دو فروخاناین هولیر اسلیمانی دا نوبنکاری بکه و دخواست که زودترین هولین خو دست بکن گوری دخیانی اف جزا کردن بونه سدم و رگرتن شولین آلیکاری مروی بوزیدتر 1,500,000 پینابرن کل حریم کردستانی بجی بونه که پاتنا دمسال زوستانی گلک جوان کوچبرن بی آلیکاری سرکه دمینن کش علی ریخستن سرب نتوین دیگرتی و ریخستن نه حکمی و نو دولتی پیشکشی وان داد کردن حکمت حریم کردستان امجب گرنگیا بکردن فروکخاناین هولیر اسلیمانی و رول وان فروکخاناین گیاندن علی کارین مرویین نتوین دیگرتی یکتیای اروپا خاچ سوریا نو دولتی و ریخستن دنیین مروی دا داوی حکمت کردستانی بول و شاندن دوربیچن دژی کردستانی دخوازی جواک نو دولتی دکه کش بورا کردن وان دوربیچن نو بیکاری بکه پیودار وزارت درب یا امریکا هایتر ناورد وسی و خود سرپرسا نوچگیان کردستان بیشتری گفت نه پیوسته نونره که امریکی نوبر هولیر و بغدای دهبه و باشتر افنو خود پسگری کن خواهچاره بکن ناورد دیار کرد که افداسته که بلندا پشتوانی گوتو بیجان و دیالوگی نوبر حکمت حریم کردستانی و حکمت بغدای دادکن جبویجی نونری تایبتی سروک امریکا تپیوان نادولتی یا دجی دایشی دا و پشتر وزیر درب یا امریکا ریکس تیلرسون بریاد تلفونی
پیوندی سرکوزی هریما کردستانی نیچیروان برزانی و سرکوزی عراق هدار آبادی را کرد. ناویر تکس کرد که فشارل سر بغداد بکند که فرنگین هریما کردستانی وکه. نتیبین یگرتی داخوز شهری کردستان دکه که بریار دادگاه فدرالی یا عراق قبول بکه و شرط آلین هولیر و بغداد داخوز دکه کلگوری دستور عراق دست گوتو بیجان بکن. آلی کاری بردف که سکتاری گیشتی یه دتوین یگرتی فرهان حق داخلی که دارگیان که نتوین یگرتی داخوز حکومت عراقی و حکومت هری کردستان دکه که بی درنگ ماین الگوری دستوری سرمجارین جداین نابر خود دست دیالوگی بکن. فرهان حق داخیا کرن که دادگاه فدرالی یا عراق بریار دایه که رفرندوم سرخوبون هریم کردستانی نه دستوریه و اف یک جی بریار داویه اونها اف بریار دکارت تویا انجام رفرندوم هلوشینه. بلی نه سرکوزی هریم کردستانی نیچیروان برزانی راگیان دبو که اف بریار بویه که یکالی هاتیه داین اونونری هریم کردستانی تیدا آمده نبونه. هروا مسعود برزانی جی در باری وی مجاری داراگیان دبو که آستایی یا دادگاه که فدرالی یا دستوریه بهش بو چرا سرکرنا وان نکوکین که نابرا هریم اون نابند دارو دادن لهنک پرسین دستوری و یاسایی ین جدی هنه که دادگاه فدرالی یا عراقی دبین بوری دلنبری ود بیهلبس و بیدنگ مایه. برزانی هروا دای خویا کرن که دادگاه که نوعیه بری پجراندن دستور عراقی هاتیه دامزراندن و پیویست بو پشتی پجراندن دستور عراقی سال 2005 اف دادگاه بات به هلوشاندن و الگوری ماده ندودا یا دستوری دادگاه که نو بات به دامزراندن برزانی تکس کرد بو که تو دادگاه نکاره دنگ و ایراده زیدتر 3 میلیون کسان بطال بکه. وزیر درباره بریتانیا بوریس جانسون سرکوزی هریم کردستانی نیچیروان برزانی را نامه شاند و تدارگیاند که هوله که جدیش بود چرا سرکردن ناکوکین هولیر بغداد سربنگه دستور عراقی هیه. لگوری داخلی حکومت هریم کردستانی چهارشنبه 22 مرداد سرکوزی هریم کردستانی نیچیروان برزانی پیش وزیر بایلوز بریتانیا عراقی جون ویکس کرد. داخلی داده گفتن که بایلوز بریتانیا دوی هفدیتن دا نامه وزیر درباره وی ولاتی بوریس جانسون گیاند نیچیروان برزانی که تداد خاشیل هفلن هریم کردستانی ین بو آرام کرنا آلوزین گل حکومت فدرال یا عراقی بربانجا دست بکرنا گوتو بیجان جبو چرا سر کرنا ناکوکیان دکه. جونسون هروا گوتیه که بریتانیا سنهمان آوسته حکومت هریم کردستانی به دوام دبل سر هفلن خوا. وزیر درباره بریتانیا پشگیری بریتانیا بو سرخستن پروسه دموکراسی هریم کردستانی جی نشان داده. سرکوزی هریم کردستانی نیچیروان برزانی جی تبدیدن داسپاسی وزیر درباره بریتانیا کرد راگیان که هریم کردستانی به دوام هفت داده ناکوکیان بریاد دیالوگی بینه جار سر کرده. سرکوزی نیچیروان برزانی دا خوش دوستی هریم کردستانی جی کرد که هفلن بردوان دا بنجبو خوش کردن دیالوگی نوبر هولیر و بغداد دا. فرمانگه پیوندین درباره حکومت هریم کردستانی داخلی که دارگیاند که روز سه‌شنبه 21 مرداد هر یک برپرس فرمانگه پیوندین درباره حکومت هریم کردستانی و نونر هریم کردستان واشنگتن بیان سامی عبدالرحمن واشنگتن یا پایتخت آمریکا گل شورمندی آسایش نشتیبانی آمریکا ماستر جویانه الگوری داخلی دوی هفدیتن دا شورمندی آسایش نشتیبانی آمریکا تکس کردی که آمریکا پشگیری حکومت که بهیس و یگرتی هریم کردستانی چوه عراق که دموکراتیک و فدرال داده که فرمانگه پیوندین درباره حکومت هریم کردستانی راگیان دیه دوی جوین دو هر دو آلیان سررفش عراقی و هریم کردستانی و هروا گرنگیا چرا سرکردن پرسگری کند برای دیالوگی گوتو بیش کرنه. بلژیکا دخواست که پرسگری کند ناف هولیر و بغداد دا دیالوگی بین چرا سر کرن. وزیر درباره بلژیکا دیدر رایندرز گوت جبو چرا سرکردن کشین عراقی دوی دیالوگ با مدبونا همو آلیان به دست بکرد. دیدر رایندرز نوچگیان کردستان بیشتر زلال کرد که جبو نیشتن و ناکوکیان نوبر بغداد هولیر دا پیوست هر دو آلی دست گوتو بیجان بکن. وزیر بروانی کانادای هاجت سجن راگیاند که اف دانستاندن نوبر حکومت نوبندی یا عراقی حکومت هریم کردستانیش بو چرا سرکردن پرسگری کن کیف خواهشن. وزیر بروانی کانادای جمیدی ولات خورا اشکره کرد دانستاندن نوبر بغداد و هولیری به باشی بری وده چن او گوت تپلانه که کانادا درباری پرسگری که ناخواهین عراقی دا تنیه و اف آلیگری جیش بو تاولیه که جی ناکن. اوی دازانین ولاتی وی دخوازه آلیکاریا عراقیون بکه که یگرتی بن و بالکشان در سرویه که کانادا نخوازه رفش واره پیش و ببسته مدر کردن گروپ کردن و کدایشی. هجمارک شورمندن لشکری این کانادا در هریم کردستان هنه و بری چند هفتیان حکمت کانادا ارکیوان شورمندان روستانده بود.
جیگری سرک وزیر هریم کردستانی و کاری سکرتاری وفات کری یینکی قبات طلبانی را گیاند یینکی نهاد رفشه که زحمت دایه و اف کنگری که نخوازه کش بو طلالدان اوشولی را کرنا هف به دوشنبه 20 مرداد قبات طلبانی درباره رفشه نایا یگرتی اجتماعی کردستانی و هفلین بو سازکرنا کنگری چرام یا وی پارتی دا پیامک بلاف کرد قبات طلبانی را گیاند پیوست اف کنگری حتی دویا ماه یکی یا ایسال ماه قانونی وره انجام دان طلبانی بشه کدن یا پیام خودت بیشه جبو که یینکی بکاره به دروبروبون آوان همو گفین دروایی و نفخایی دا برول خوا رابه و خباتی بکش بو پراستنا یک پرچه کردستانی و در باسکرن کردستانی جوی رفشو نخواستی دمو و یکی هاتی که یینکی بدا سوشی نرخاندنش خورا بکه پیدا چونی بخوا بکه و دست بخوا سربرینی خوا و چاره سیدیان جی را ببینه هاش شاشی خوا هبه و خوا آمده بکه بخونا خانو یا خبات سیاسی کردستانی و عراقی و نفچه مه تفجير قرون دم وجبين الجلشان دا حكمت ريما كردستاني دا دخوزة بتشكرنا كابينة حكمتي ورواج بو دانستاندن الجل بغدايجي دخوزة بيقانينا شاندا كتاي بيت كر شاندا حكمت ريما كردستاني ياد بن سرقاتين جيروان برزاني دا با بدبون جيگري سرق وزير قبات طلباني وزيري چاندني و چپکانين آبي وزيري وگواستن و گياندني بردف که حكمت و شورمند سرق وزير گري زرگت يا سليماني الجل سكرتاري تفجير قرون عمر سعيد علي سكرتاري جوات اجتماعي جمال حاجی محمد و برپرسین دنجیویا پشتی جوینی هات را گیاندن تفجیر گران بالکشان دی سر وشاندن حکمتی و دخوازه بچوکرنا کابینه حکمتی جکریه هر وقت زانین تفجیر گران خواستیه وی جاری شند کردستان یاد چه بغدای شند که تایبت به شند که اجتماعی به نکوب حزبی سکرتاری حزب سوسیالیست دموکرات یا کردستانی محمد حاجی محمود پیامی که درباره بریار دادگاه فدرال یا عراقی یالدجی رفراندوم سرخوبون کردستانی را گیاند رفراندوم باید دکومنت که پیزش خلق کردستانی را تن جوامیر کردستانی دکارن انجام رفراندوم هلوشینن پیام خود محمد حاجی محمود گوتیه نه به دادگاه فدرال یا عراقی و نجیش عالی ولایت خودی برجواندی و که آمریکا رفراندوم نوع هلوشاندن اجبار کو رفراندوم خلق کردستانی را باید دکومنت که نوع جنابرن و تن جماهیر کردستانی کارن انجام وی هلوشینن چاوا هات گوتن هفتیو بوری سرک وزیر نیچیروان بارزانی تابی جگری سرک وزیر قبات طلبانی سردن باشار سلیمانی کرن و چند هفدیتن الگل یکتیان اجتماعی کردستانی تفجیر گورانی و پارتی سوسیالیست یا دموکرات کردستانی پیکانین پشتی انجام دان وان هفدیتنان نیچیروان بارزانی کنفرانس که روزنامه‌نویسی دا برسی و پرسیار روزنامه‌نویسان و دستگاه میدیایی دا نیچیروان بارزانی سرپرست که درباره دخانیو یا درباره وکشین هزن پیشمرگه دا رگیاند که مبست وی کرکوک نبیه اجبر کو بگوته دا وی اشکره کو بیاره کرکوکی چاوت چه بیه و هر کس بیه که زانه سرک وزیر بارزانی داخیا کرن که مبست وی وکشین هزن پیشمرگه هند دبرن زمار و ربی بیه و وی بتا آوایی بسا وکشین هزن پیشمرگه کرکوکی نکریه سرک وزیر هریم کردستانی گفت من که بسا بکریه که پیشمرگه وکشایه من بسا کرکوکی نکر بیاره کرکوکی اشکره بو که چه آوایی هاتی کرن و چاوان بیه و همو آلیجی آگاه دارن پیویست نکه که از جاردن وان گوتنان دوباره بکن سربی مجاری بلا از دیار کری بیشم که من بحثا کیجان جیان دکر هزین عراقی به دوامی دا خوش بکرن که هم جبنده و مسئله وکشن مجی وارو گود باشه تا آریشنینه ربی جی گوتن مدیسو گود پرسکریکنینه لیبلی ما پاشه بسا فهم کر که ارجیه که هم وکشن اف دا خوزا زیدتر دکر جبر بیجی ما بریار دا که هم سینوری که جوان را دانن دا کش وی زیدتر بینه پیش ما بستا من جیبون پشتی گله گوتو بیش و گنگشاین انجمان پارزگاه کرکوکی با مدبون 22 اندام 41 اندام انجمانی روز 21 مجدار جوینک پیکانی برپرسن پدکیشید بیشش بول بشارتنا پارزگاری نو افدنگ ندانه رزگار علی که نامزد ینکی یه پارزگاریه پشتی بویارین شانزده جوتمهی و یری شجدا شیبی و ارتشای عراقی یاسر کرکوک و نوفچه دنیا کردستانی 21 مجدار انجمان پارزگاه کرکوکی تبلیبونا 22 اندامان یکمین جوین خاصاس کرن نه یکش پرسکری کد نبرا پارتی دموکرات کردستانی و یکتیان اجتماعی کردستانی دا مجرد کرسیا پارزگاه کرکوکیه بنیرین و پدکی و یکتوی اسلامی هر چند بغدای بریارش کار درخستناوی دا بجی هیچ نچمدین کریم پارزگاه کرکوکیه لی ینکی رزگار علیش بووی پستی وکه نامزد دست نشان کریه هر و بغدای جی پارزگاه که عرب وکیل خود دیار کریه
نوچه خرماتو یا باشوری کردستانی که نهاد بون کنترل چکدارین هجدا شیبی و هیزن ارتش عراقی دایه تقینک چه بو گوری زانیارین دستپیکی 19 که سات نکشتن تقین تاق اسکری یا باجاری نوند باجاری خرماتوی چه بویه هر وقت تقین دنجام اتومبیل که بمبکری دا رو دایه قایم مقام خرماتوی درباره ازرار تقین دارا گیان دنجام تقین دا 19 که سات نکشتن و 5 کش جبری دار بونه نوچه خرماتو روز 16 جتمه یا ای سال گیریشی که دا کتبن کنترل هزین عراقی چهارشنبه 22 مجدار هزین عراقی روجوای باجاری مسلی گوره که کم یا ازدیان دیتن گور برپرس نوچه قربانین و گوریش علی دخستن دایشی و شهید بونه گور آژانس فرانس پریسید گوره کمی دا ترمین هفته 3 ازدیان ندیتن تدا ازلام جن اوزاروک جهنه شوالی خواه قای مقام شنگال محمد خلیل راگیان که حتی نوال 37 گورین کم نوچین جدال شنگالی پشتی آزاد کردن شنگالش علی نیزن پیشمرگه و هاتن دیتن قای مقام شنگالی تکس کرد که قربانین وان گوران کردن ازدینه و رخنه تند حکمت عراقی کرد که تو آلیکاری بو مالبت قربانیان پیشکش نکریه بایلوز امریکا نتوین یگرتی دا نیکی هلای دا خوش نتوین یگرتی کرد که بشکش پروگرامی گشپدانی پیشکشی خریستیان و ازدین عراقی بکه نیکی هلای گوت سرکاتی امریکا جبو داینا آلیکاری جبو کمیناین اولیل عراقی گنجایش برکو دایش زیانه که مزن شهرستانیا کم یاوان کمیناین کریه تیرمه ای سال دا امریکا را گیان که اوی برایا نتوین یگرتی 150 میلیون دلار جبو آواکرن و آلیکاری کرن خلق دویرین زیان دست دایشی دیدن ترخان کریه انجمن آسایش ناودولتی یا سرب نتوین یگرتی داخینیک درباره رفش عراقی و حریم کردستانی بلاف کرد و تیدار گیان که پشگریا گوتوبیجا نابر حکمت عراقی و حکمت حریم کردستانی داده کن گور داخینی اندامین انجمن آسایش بالا خواستن سر پسند کرنا هولین نابر حکمت فدرالی یا عراقی و حکمت حریم کردستانیش بو کم کرنا آلوزیان داخینی دخواز دست بکرنا دیالوگی شبلیر و بغدای هاتیه کرن و هاتیه گوتن انجمنی هروا دخواست آلیان کرد که دست دیالوگی بکن چرچوی دستور عراقی دا انجمن آسایش ناودولتی هروا تکزی سرپیوستی انجام دان البجارتنه که نشتیمانی و سرکفتی ما گلانی 2018 داجی کرن دو ناپیر پیودار حکمت عراق ساعت حدیثی را گیان که اف ریویا حریم کردستانی نه جبو گوتو بیجان دست بکن حدیثی زلال کرد که پشتی بریار دادگاه فدرالی درباره رفرندوم سرخوبون کردستانی نه اول ریویا حکمت حریم کردستانی نه داکو اف گوتو بیجان نابره هولیر و بغدای دا چرچوه رزگرتن دستور و یکتی آخا عراقی دا بند برینه سرک وزیر حریم کردستانی نیچیروان برزانی را گیان دبو اف آمده نجبو چرا سرکرنا پرسگری کن گل حکمت عراقی دست گوتو بیجان بکن اندامی کمیتاری بر یا پکیک مراد کرایلان برسی و گفت سروکی ترکیه رجب طیب اردوغان ده و دبیجه امی افرینش ترکیه را بکن گورستان کرایلیانش تلویزیون که نزدیک پکیک را باسا گفت ترکیه سر افرینی کر و گود اگر ترکیه گیریش افرینی بکه و نوبر ترکیه و پکیک داشت شرکی استراتژی دست بکه و افشار و دروی افرینی جبلو ببه و ترکیه افرینی ورش کناندن و افرین بیش ترکیه را ببه گورستان کرایلیان گود جدوی روسیه پلان ترکیه نه خپاندن گریش ترکیه بوته گریش روسیه و اگر روسیه دوست کردن به دوی رینه ده ترکیه یکی نوین پرستان گل سر شر و پیفچون بیست مجداری یا روجوای کردستان باجار افرینی یا نوبر هیزن چکداری ین ترکیه و شروانی یپکی دا دخینیک دا بیست مجداری سر سینوری افرین و ادلیبی که ترکیه لشکرین خوشاندنه نوبر شروانی یپکی و لشکرین ترکیه دا شر و پیفچونو که دم کرد قومی سر شر شروانی یپکی و لشکرین ترکیه شعالی یپکی و دخینیک هات بلاف کرن دخینی دهات راگیاندن که لشکرین ترکیه ین ادلیبی دجی هن گندن افرینی وان او چکان یریش کرده شروان یپگی و یپجیجی یکسر برسیب دانه یریشن ترکیه یپگی هر وقت دیار کرده که دستگین چپمنی ین ترکیه و یکی برواجی نشان دادن و دبیجن که شریمن یپگی یریشاتی سروان پیودار یکی نوین پرستان جنی نسرین عبدالله راگیان که نتوین یگرتی ریدای ترکیه که بمپیکرنا لسوریه بکه و بدنگیا نتوین یگرتی اشتی ترکیه زدگاویان بکه نسرین عبدالله گود برینها ترکیه چکدارین اپوزیسیون گیریش افرینی دکر لی نها ارتش خوب کارتی نوگر دمین دهاتی دا گیریشک دجی یپگی و یپجی هاته کرن امی بحمو هزین خواه برخوابتن هروا برپس یکی نوین پرستان جنی دیار کرد هر دمو که ترکیه گیریش هزین وان بکه و هر یک روسیه و امریکا جی برپرس بند
سرپیلا زهاب و نافچین روژوای پارزگاه کرمانشاه لوجدات کردستانی جبر ارتحاج مزین یا روژ 12 مجداری گلکزیان دیتن گل آمارین فرمی نزدیک 1000 کسی جانی خوش دست دان و زیادتری 10,000 کسی بریندار بون جبر ارتحاج کپیلای تندیابی 7.3 ریختر بو پرانیا خانی و اوین دویرا سرپیلا زهاب و نافچه در دو روی ویران بونه و ین مانجی جبوجیان و نشتجیبون ولاتیان نابن و خلق بن چادر و کنان دادشین ولاتین و نافچین گلیش دسلات دیران دیکن کش دسپیکو ارتحاج و وک پیویست بالیکاریا قربانی و زرادیتیان نهاتنه جبلی ویجی ریل بر ولات دنگتنه جبو گیاندن آلیکاریان شخاقی که زیان گیشتنه و کوچ پر بونه ناجیل نافچه باراند بره اف خاقی دنو کن و چادران دادشین رفشان گلک خراب بویه و دنو حدیه دا آسیمانه زاروک جید رفشکب ایش آزار دانه و نزانن کنگیش وی رفشی رزگار ببن و دستلادار نافچین وان گرینگی که جدی برفشوان بتن جروجا 12 مجدار و حتی نها بسدان ارتحاجن دندین سبکتر نافچه رو دانه و خلق نویرن وگر نواخانی خواهین اردیرا راست بونه دنگ و باسنجیانی گردو چکووار آلمانی در شپیگل سرک وزیر عراقی حیدر آبادی سردانش وزیر دروی آلمانی سیگمار گابریل جاش بو حریم کردستانی با یک نه دیپلماتیک آستن کریه نوچه داد که دست نشان کردن که گابریل دخواست کریه که پیشی سردان بغدای و پشت راجی سردان هولیری بکه هات راگیاندن آرمانجا وزیر دروی آلمانی سیگمار گابریل ابویه که دست پیکو مهمش داروی سالی دا پشتی هفدیتن الگل کمتا بغدای در بازی هولیری ببه و هر دو آلیانش بو دانستاندن راضی بکه و کدن کوبار در شپیگل اشکره کره که ایدار بادی پیشوازی لسردانش بو بغدای کره لیش بو سردان هولیری نرازی بو نخانی شاندایه السربیه که شورمند آلمانی آنگلا میرکل بریا تلفون الگل ابادی آخویه لیش وی گوتو بیجی انجام اقدر نکت یا هولی وزیر دروی آلمانی سیگمار گابریل جی سردان خوایا فرمی تمامی بطال کریه ارتش سوری کنترل کنن تویا باجار آلبو کمالی سر سینوری سوری عراقی را گیاند و بی آوایی وی آلیجی ارتش سوری گیشته سر سینوری عراقی یک شمی 19 مجدار ارتش سوری داخلی که داره گیاند که هزین لشکری وی ولاتی تویا باجار سینوری آلبو کمالی دستی چکدارین دایشی در خستن اونها باجار بن کنترل واندایه ارتش سوری دیار کرد که چکدارین دایشی ناوند باجار آلبو کمالی رویانه و خاردستی هزین سوری دموکراتی کرنه آلبو مال داوی باجاری مزن سوریه بکد بن کنترل دایش دما بو و هجمار رشتان وی باجاری زیادتری 120,000 کسیه و سر پرزگه دیر زوریه سر کنترل کردن آلبو کمالی رکبره که تند نبره هزین ارتش سوری و هفپیمان وی و هزین هسده و هفپیمانیا نو دولتی یا بسرکاتیا آمریکایی دا هبو 22 مجداری باجاری سوچی روسیه بجداریا سرک روسیه ولادیمیر پوتین سرکومر ترکیه رجب طیب اردوغان و سرکومر ایران حسن روحانی سررفش داوی یا حریم تایبتی یا سوری هفدیت نکی پیکات پیواژو دیپلماتیک یاش بو چرسری شر نخوی سوریه بلزد به جوینا ترکیه روسیه و ایران یکت باجاری سوریه هاتل درخستن بویه جی گرینگی هات را گیانده که جیلود که سوچی 20 مجداری سرکی سوریه بشار اسد با یک سورپریز سردانا سوچی کرد که هات زانین که تبدیدن بشار اسد و ولادیمیر پوتین دا پیام اسد افج روسیه بند آلیکارینه که هزین بیانید برسا چرسری دا دستوردانی نکن میدیو افگوتنا اسد شف جداش رو وکریه اولگوری بشکه میدیو قصد اسد ترکیه اولگوری بشکه دنجی آمریکایه پشت جوین و سروکن روسیا ایران و ترکیه الباجاری سوچی یه روسی هف سروکی پیده شاهوس حسن جمال پر دنگی آمریکا را گود روسیا مجبور جوینا گوتو بیش نشتیمانی گلن سوریه سوچی و خاندیه و امی اوک ریببری خاصر بردار ببن شاهوس حسن دیار کرد که افدخوازن برداری جوین دانستاندن جینی واجی ببن اوی دازانی که کردان بری دایشی سرکفتن مزم دست خستنه و اگر اف برداری وان جوینا نبد که درباره کریز سوریه تین داری خستن و تو انجام جوان جوینان در نکبن شالی خواه سروکی ترکیه رجب طیب اردوغان پشت جویدال گل پوتین و روحانی گوته بو دوی پیدش پیواجوی چرسری سیاسی وره دور خستن
بایلوز اسرائیل نتوان یک بوی حشاری دا ایرانی گوت ام رینادن ایرانی عنیک دن یه شر سر گرین گولانی آوا بکه هر وا کسی نزدیک حکومت اسرائیل جی بالی دکشین سر هبونا میلیسین هجدا شیبی یا جای شنگالی که دورجی بو اسرائیل جی کی گرنگه روز بروز پیام اسرائیل اندجی ایرانی تندر دبن بایلوز اسرائیل نتوان یک بوی دانی دانون نیویورکی گوت ایران تویا رجلات نامین تروریسم بلاف دکه دما دیپلماتکار و کسی نزدیک حکومت اسرائیل پرساهتنه هزین هجدا شیبی یا نوچین کردستانی ین در و اداره حریم کردستانی دکن جی او هری زده بحثا شنگالی دکن اسرائیلش بیر نکریه که ثبات 1991 دا رژیم باحاصل سرچای شنگالی و 48 مشکن حسینی آبیتن تلاویوی 16 مجدار دما میلیسین هجدا شیبی و ین ایراقی هاتنه کرکوکی امریکا بدنگ بو لی دما میلیسین هجدا شیبی چونه سر جای شنگالی چند برپرسین امریکی نرازی بونه خوا دیار کرن هر وا جیگری بردف که سکرتاری گیشتی یه نتوین یک بوی فرحان حق سر مجرا شنگالی گود نویسینگی همان هنگی آلیکارین مرویش بر آستنگی سریان نکارن آلیکارین بگین شنگالی او یک گیاندن آلیکارین درنگ دخه لی دیاره که نرحتیا نتوین یک بوی هر وا ین اسرائیل و نیارن ایران تنیل سرف شا مروی یا شنگالی نینه لی حتی نهاجی ند دیاره که استراتژی اسرائیل عربستان و سعودی و نیار دن ین ایرانی جبوت کشین و لنبر بلا بونا هزین ایران یه رجلات ناوین هی یا نه بدارین هیجا اوابو و شانو دنگو باسنرتی که شهر 4 پرچین کردستانی کرد دیاسپورا هر و نوچین نونتوی اجاره کردن دی سال سروی نو نشانی امی راستی هبین آمده کار او ریبرو برنامه یا دنگو باسنو یا رادیو رتزه بیلاس ترکیه حتی نی به شانانو بمینند خوشی و سلامتی دا